الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما سميعا بصيرا، والصلاة والسلام على خير خلقه الذي أرسله بالحق شاهدا ومبشرا ونذيرا، وعلى آله وأصحابه الذين نوروا تنويرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال تعالى في مقام آخر: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال تعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. الهی ای زبانها از تو گویا، جهانی از فروغت گرم و پویا. به کوه و جنگل و دشت و بیابان، تویی پیداتر از پیدا خدایا. خدای قادر سبحان، خالق فرصت ها رو سپاسگزارم از اینکه این توفیق رو به بنده حقیر عنایت فرمود تا بتوانم در جمع علما، طلبا، اهل علم، اهل دانش و فکر، اندیشمندان جهان اسلام قرار بگیرم و دقایقی رو با این قشر بالنده و تنومند و مبارز، دقایقی رو به درد دل بپردازیم. از خدای متعال خواهانم که همه ما را جزء خدمتگزاران واقعی دین مبین اسلام بگرداند. عرض سلام و خسته نباشید دارم خدمت همه طلاب بزرگوار و علمای کرامی که در مجلس حضور دارند، از هر نقطه و هر شهر و کشوری که هستند، به ویژه طلاب مهاجر. قطعاً چون این مجالسی اولین مجلس نیست و آخرینش هم قطعاً نخواهد بود. واقعاً جا دارد دست مریزاد بگیم به برگزار کنندگان و بانیان چنین محافلی که جهت پیشبرد اهداف اسلامی و مشخص نمودن جایگاه طلاب و علما در جامعه بشری چنین محافلی رو برگزار میکنند تا از این رهگذر بتوانند دین خودشون رو نسبت به نسل جدید و نسل آینده و همچنین نسبت به اسلاف و گذشتگان ادا کنند. امید است که خدای سبحان همه این نشست ها رو، حرکت ها و فعالیت ها رو در راستای بیداری اسلامی قرار بدهد انشاءالله. واقعا همونطوری که در جمع طلاب بزرگوار دارالعلوم مکی هم صبح عرض کردم، بنده هر زمان که میخوام روبروی علما قرار بگیرم، طلاب بزرگوار، احساس حقارت میکنم در واقع و خودم رو شایسته و لایق چنین مکانی رو نمیبینم که کسی رو نصیحت بکنم. واقعا این رو بدون اغراق و مبالغه و به اصطلاح ما و شما طلبه شکست نفسی میگم. اما دوستان لطف فرمودن بالاخره و این مجال رو در اختیار بنده قرار دادن و من هم چیزی نخواهم گفت مگر نصایح ارزشمندی که در مدت 4 و 5 سالی که خدای متعال توفیق داد شرف شاگردی و تلمیذی استاد عرفان و تقوا و تفسیر و حدیث حضرت مولانا محمد عمر سربازی رحمت الله علیه، فیوزاتی که از این بزرگوار کسب کردیم به عنوان ناقل و منتقل کننده اون افکار و اون وظایف و اون ویژگی های علما خدمت شما سروران عزیز بلند شدم. حضرت استاد بزرگوار میفرمودند
علم دارای 6 رکن اساسی است که هر عالمی، هر طلبه‌ای، هر فردی از افراد جامعه که در عرصه دین، در عرصه علم، در عرصه دانش قدم گذاشته، زمانی میتواند در جامعه نقش واقعی خودش رو ایفا بکنه که این 6 مورد رو و این 6 رکن اساسی علم رو در زندگی خودش پیاده بکنه. و شما میدونید شخصیت مبارز حضرت مولانا در اون مکانی که کوچکترین و ادناترین امکانات رفاهی وجود نداشت، جاده صعب العبور، منطقه بی امکانات، آب و برق و گاز و تلفن، سرزمین خشک و لم یزرع، آب و هوای گرم و تابستانی، همه این محدودیت ها دست به دست یکدیگر داده بود تا این که مانع حضور طلاب بزرگوار از نقاط مختلف به کوهون بشه. اما من معتقد به اینم ملبس بودن حضرت شیخ بزرگوار و عامل بودن به این 6 رکن علم، خدای عزوجل چنان رفعت و مکنت و عزت و عظمت و شوکتی رو نصیب حضرت استاد کرده بودن که امروز همه ما، همه جامعه اسلامی با نام حضرت مولانا محمد عمر افتخار میکنیم و همه بر فقدان او و از دست دادن او و این ضایعه عظیم و بزرگ سوگوار و اشکبار و متاسفیم. بزرگواران، طلاب عزیز، خواه ناخواه ما شما تو این عرصه قدم گذاشتیم، لباس علم رو پوشیدیم، در وادی علم قدم گذاشتیم، سنگ خلافت و نیابت رسول الله را به سینه میزنیم. امروز مردم به ما به چشم دیگری نگاه میکنن. از یک سو به این لباس ما، به این هیئت ما و شکل ما افتخار میکنن، عزت و احترام قائلن، اما از طرفی دیگر انتظاراتی دارند. بنابراین برای این که بتونیم سعادت دنیا و آخرت رو از آن خودمون بکنیم، این 6 رکن علم رو همه ما، هم بنده گوینده و هم شما شنونده، سعی بکنیم تو زندگیمون پیاده بکنیم. اولین رکن علم به تعبیر حضرت استاد بزرگوار فرمودند اینه که یک طلبه‌ای که میخواد در وادی علم قدم بگذارد، نه تنها طلبه بلکه هر کسی که میخواد یه فعالیت دینی رو انجام بده، باید انگیزه و هدفش رو مشخص بکنه. هدف بسیار مهمه، انگیزه بسیار کارسازه. انگیزه در واقع جهت دهنده راه و مسیر یک انسانه، به خصوص کسی که در عرصه دین میاد باید انگیزه دینی داشته باشه، باید انگیزه الهی داشته باشه. ما هر زمان که کتب احادیث رو باز میکنیم، نخستین حدیثی که به چشم ما میخورد حدیث مشهور حضرت عمر رضی الله تعالی عنه که راویش از رسول خدا صلی الله علیه و سلم انما الاعمال بالنیات، همه اعمال وابسته به نیته. این حدیث رو شاید به کرات شنیده باشیم و گفته باشیم و بیان کرده باشیم، اما عمل کردن به این حدیث در واقع جرقه و استارت زندگی یک طلبه رو و سرنوشت آینده زندگی یک طلبه رو مشخص میکنه که امروز برای چی آمدی، از کجا آمدم، آمدنم بهر چی بود، با کجا میروم آخر ننمایی وطنم. اینه که من و شما هدف ما رو مشخص بکنیم. خدایی نکرده ما تو احادیث زیاد داریم که بسیاری از صحابه اعمال دنیایی انجام میدادن، اما رسول خدا فرمودن که شما نیتتون رو دینی بکنید، این عمل دنیوی تبدیل به عمل دینی میشه و به شما اجر و ثواب میرسد. و خدا نکند، اینو خوب گوش بدید، خدا نکند امروز مردم عوام، متمولین، مهندسین،
جامعه پزشکان، قشر تحصیل کرده مدارس دولتی هدف و انگیزه ایشون از کارهای دنیوی حتی دینی بشه، انگیزه خودشان را و هدفشون رو دینی بکنن، الله ذوالجلال به اونها اجر و ثواب بده. و خدا نکند که طلبه ما، عالم دین ما در عمل دینی در عرصه دین نیت دنیوی داشته باشد و اعمالش را هباء منثورا بکنه. این خیلی خطرناکه، این ضایعه اسفناکی است، این ضایعه جبران ناپذیر است که 10 سال یک طلبه درس بخواند و نیت و هدفش رو نفهمه. همت بلندار که مردان روزگار از همت بلند به جایی رسیدند. همت با نیت مرغ با پر می پرد تا آشیان، پر مردم همت است ای مردمان. متوجه باشید. شما داستان مشهور امام محمد غزالی رو شاید بارها شنیده باشید. امام محمد غزالی که همچون نگینی در آسمان عرفان و تصوف و اندیشه های اسلامی می درخشد، از خراسان ماست. امروز شیعه هم زور میزنه امام غزالی رو به طرف خودش بکشه. من هفته گذشته 1 و 2 هفته پیش مهمان آمده بود از خاش، رفتیم سر زیارت امام محمد غزالی. شاید کسی بلد نباشه، افرادی مثل استاد محمد تقی و عثمانی آمدن، مولانا ندوی آمدن، نتونستن آرامگاه ایشون رو پیدا بکنن، اما بنده تونستم پیدا بکنم. الحمدلله، خدا لطف کرد. به هر حال به کرات رفتم، از بزرگان و ریش سفیدان تحقیق کردیم. آخر امروز برای یک مقبره یک آقایی که اصلا هویتش مشخص نیست چندین با، البته ما نیاز به بارگاه هم نداریم، معتقد به بارگاه نیستیم، چون که عقیده اهل سنت اینه که ولا قبر مشرفا الا سویته. هر جا بارگاهی پیغمبر به حضرت علی دستور داد که هر جا بارگاه و قبری دیدید اون را با خاک یکسان بکنید. ولیکن مشخص نکردن آرامگاه ایشون واقعا خلای بسیار بزرگی است. رفتیم اونجا، دیدیم تعدادی، با مجرد این که اونجا رسیدیم تعدادی از آقایون آمدن. آقا اینجا چیکار میکنید؟ گفتم آمدیم به زیارت امام محمد غزالی. گفت اون که مال ماست. گفتم کور خوندی آقا، این ماشین نیست که سندشو به اسم خودت بزنی، امام محمد غزالی است، برو کتاباشو بخون. مملو از تعریفات ابوبکر و عمر و عثمانه. چی داری میگی تو؟ هر چیز رو دیدیم دزدی بکنن ولیکن ائمه رو ندیگه. دست جای بد گذاشتی. این مال ماست. عطار نیشابوری مال ماست. من دارم انشالله تحقیقی می نویسم در این مورد، ثابت بکنیم اینها رو. حافظ شیرازی مال ماست، ثابت میکنم از اشعارش. سعدی مال ماست، فردوسی حتی مال ماست، تمام شعرا و نویسندگان مال ماست، چون که تاریخ مال ما بوده و هست. امام مسلم در نیشابور اگرچه قبرش نیست ولیکن همه میدونن امام مسلم نیشابوری است. عطار نیشابوری در نیشابوره، عمر خیام در نیشابوره. قدم قدم و وجب وجب خاک خراسان علما و اندیشمندان اهل سنت اونجا میدرخشن و مدفونند. گرچه رفت از دست ما تاج و نگین، ولی ما گدایان را به چشم کم مبین. اینطور شوخی نیست، کار نداریم. بالاخره اینو بخواستم عرض بکنم که امروز اون محمد غزالی، بحثم اینه که همه دارن بهش افتخار میکنن، یک زمانی در نظامیه بغداد داشت درس میخوند. از کجا رسید؟ از کجا به این علم بزرگ و به این مقام عالی دست پیدا کرد؟ خواجه نظام الملک مؤسس و بنیانگذار نظامیه بود. چندین هزار طلبه در اون زمان، به قول بسیار از علما اولین حوزه علمیه با این سبک امروزی در اون زمان نظام الملک تأسیس کرد. رفتن اونجا، گفتم برم از این طلبه ها بپرسم که انگیزه و هدف اینا از درس خوندن چیه. آمد از یکی از طلبه ها پرسید، گفت چی میخوای بشی؟ گفت فردا میخوام امام جمعه مسجد بزرگ شهر هرات بشم. به اصطلاح، البته من مثال میزنم. دیگری گفت تو میخوای چی بشی؟ گفت مفتی اعظم اونجا میخوام بشم. دیگری تو میخوای چیکار بشی؟ من میخوام نمیدونم سخنران و خطیب بشم، مردم کفش منو راست بکنن. هر کدوم از همین اغراض که مولانا و مفتی و القاب و استاد و فلان از این حرفا. نظام الملک خیلی ناراحت شد، گفت اینها یکی انگیزه دینی نداره، فایده ای نداره باز بودن در این مدرسه. من در این رو خودم پلم میکنم و اینجا من دارم در واقع علافم، الکی دارم تعدادی مفخر رو غذا میدم. عزمشو جزم کرد که
از فردا دیگه اینجا کسی نیست. میخواست بره بیرون، یکی از همراهان گفت یک طلبه کوچک از اونجا داره وضو میگیره، از اون نیتش سوال نکردی؟ گفت این همه طلبه نیتشون چی بود که اون یکی باشه؟ از این قصه مجمل مفصلش هم بخون. گفت نه، بالاخره شما موظفید که از اون هم بپرسید، شاید نیت یکی درست باشه. اصرار کرد، رفت اونجا، گفت اسمت چیه پسر کوچولو؟ گفت انا محمد الغزالی، من محمد غزالیم، ساکن خراسانم، توس، مشهدم. برای چی آمدی درس بخونی؟ کلاس چندم میخونی؟ فلان کلاس رو. برای چی داری درس میخونی؟ جمله تکان دهنده ای گفت من درس میخونم تا این که بتونم در پرتو علم و دانش کشتی درگیر شده و گیر کرده در امواج پرتلاطم دریای خروشان فتنه و فساد رو برم ملوانی و ملاحی و ناخدایی بکنم و این کشتی رو از امواج پرتلاطم دریا به ساحل نجات بکشم و برسونم تا رب العزت و الجلال رو راضی بکنم. این کلمات بسیار تأثیر گذاشت در قلب استاد مدرسه و اونجا بود گفت دستو بده، به خدا قسم اگر نیت تو یک نفر نمیبود امشب یکی از طلبه ها رو اینجا نمیگذاشتم، ولیکن بگذارن همه اینها به توفیل تو اینجا درس بخوانن. همون طلبه کوچک با اون نیتش شد کی؟ امام محمد غزالی که شیعه و سنی بهش افتخار میکنند. متوجه میشیم برادران عزیز؟ نیت ما رو درست بکنیم، نکنه خدایی نکرده بیایم 10 سال علم ما رو با نیت های فاسد، با انگیزه های خشک دنیوی، این دنیا ارزش نداره، به والله قسم اگر پشت به دنیا بکنیم دنیا پشت سر ما میاد، ولی خدا نکند که انگیزه ما رو خراب بکنید. پس اولین وظیفه ما اینه که انگیزه رو، اولین رکن اینه که انگیزه ها رو درست بکنیم. همه ما، از من گوینده گرفته تا شما شنونده، انگیزه اگر درست شد تأثیر میاد. کلام تأثیر داره، قلم تأثیر داره، نماز تأثیر داره، حرکت تأثیر داره، حتی خوابیدن شما تأثیر داره. ولی اگر انگیزه صحیح نباشد، هرچی که دلت میخواد کتاب بنویس، هرچی که دلت میخواد سخنرانی کن، هرچی که دلت میخواد تحرک داشته باش، تأثیرگذار کسی دیگری است. اگر برای او حرکت کردی، الله من کان لله کان الله له، هر کس از آن خدا باشه خدا میگه من از آن اویم. من شما از آن خدا باشیم تا خدا رو از آن خودمون بکنیم. این اولیشه. من به صورت گذرا خدمت سران عرض میکنم، خودتون انشاءالله این قضیه رو عالمید باز کنید. مسئله دوم و رکن دوم فرمودن خود علم، دانستنه. امروز یه واقعیت رو ما باید بپذیریم و اون این که عالم زیاده ولی که علم کمه، علم خیلی کمه. و ما متاسفانه مصداق بارز حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم شدیم که فرمودن در آخر الزمان الله ذوالجلال علمای علم رو بر می‌دارد. ان الله لا ينتزع العلم انتزاعا ينتزعه ولكن ان الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه ولكن يقبض العلم بقبض العلماء كما قال علیه الصلاه والسلام. خدای متعال در آخر زمان علم رو بر می‌دارد با برداشتن علمای ربانی. مولانا محمد عمر رفت، عرفان رو هم با خودش برد، علم تفسیر رو با خودش برد. و این چقدر ضایعه بزرگی است، واقعا بسیار خطرناکه. و اونجاست که حدیث دیگر میفرماید که رسول الله صلی الله علیه و سلم اتخذ الناس رؤساء جهالا افتوا بغیر علم ضلوا فاضلوا. اگه احادیث رو درست خوانده باشم فرمودن که در آخر زمان اینطور میشه که مردم وقتی عالمی نبینن، افراد هیچ مدان رو که عمامه بزرگ به سر دارد و مندیل و نمیدونم عبا و قبای آنچنانی، ولیکن یاد ندارن قرآن رو از رو بخوانند. به خدا قسم امروز علمای زیادن که قرآن رو از رو بلد نیستن بخونن و برای مردم امامت میدن. من پشت سر اونها نماز خوندم، اعلان کردم نماز این آقا فاسده. کسی که قرآن رو از رو بلد نیست، آقا امام جمعه شده عصای 2 متری به دست گرفته و عبا و قبای 18 متری هم به تنش کرده. خب افتوا بغیر علم ضلوا فاضلوا، مایه و محور گمراهی در جامعه میشه.
بیایید امروز علم رو در مدرسه ها 10 سال خیلیه، 10 سال کامل علم وقت رو ضایع نکنیم. آقا اون دانشجو میره مدرسه میگه آقا مدرک رو بگیر، ولش، درس چیه، علوم چیه، شیمی چیه، فیزیک چیه، فقط 12 بگیر. ولی طلبه چی؟ من و تو هم برای نمره داریم درس میخونیم؟ من و تو هم برای امتحان داریم درس میخونیم؟ یا دنبال گم شده ایم که الحکمت ضالة المؤمن، دنبال حکمتیم؟ گفت حکمت را خدا خیر کثیر، هر کجا این خیر را دیدی بگیر، اقبال میفرماید. دنبال حکمت بریم، دنبال علم بریم. علمهای نه تنها فقط علم منطق، نه فقط تنها صرف، نه فقط تنها نحو، همه اینها خوبن، همه اینها برای فهم قرآن واجبن. ولیکن من میخوام یه چیزی بگم که در کنار این علوم دینی و شرعی بیاییم علم برخورد در جامعه، دردهای جامعه را باید شناسایی بکنیم. این خیلی مهمه. پر بشیم بریم داخل جامعه، از حدیث، از تفسیر، از فقه، از همه عالم به تمام معنا باشیم. و خدایی نکرده فقط لباس علم نداشته باشیم، خدایی نکرده گرگ در پوستینی میشنریم. پس از تمامی فرصت ها، و من میگم نه تنها طلبه باید درس های دینی رو، درس های نصاب درسی رو بخونه، بلکه طلبه باید در ایام طلبگی مطالعات کناری باید داشته باشه. این خیلی مهمه. اکتفا نکنیم به نصاب درسی حوزه، بلکه رشد و بالندگی یک طلبه با مطالعه است. سبحان الله، خدا رحمتت کنه مولانا محمد عمر رحمت الله علیه میفرمودن شما برید کتابخانه کده کراچی که ایشون درس خوندن، یک کتابخانه خیلی بزرگی است. مدرسه کده اون زمان یکی از مظهر علوم، از مدارس بزرگ، دارالعلوم فکر نمی کنم اون زمان اینقدر طلبه داشت، فکر نمی کنم اینقدر طلبه در خودش جای داده باشه، فکر نمی کنم. میگه کتابخانه بزرگی اندازه کتابخانه شاید مکی میشد. میگفت شما الانم برید رو هر کتابی، ازم یک سر نشستم، رو هر کتابی که باز کنید علامت این که مطالعه شد مال من محمد عمر رو روی اون کتاب ها میبینید. نابرده رنج گنج میسر نمیشود، مزدان گرفت جان برادر که کار کرد. بهم لقب داده بودن کرم کتاب. میگه روی عبارت شهر جامی به عقلم جور در نمیاد که این مصنف اشتباه کرده یا من نمیفهمم. میگه داشتم مطالعه میکردم اینا کلماتی که خود حضرت استاد فرمودن و من میتونم به قطع بگم که در عصر حاضر چنین طلبه‌ای و چنین عالمی نادر، کمیاب و یا حتی میتونم بگم نایاب بود در این موقعیت. میگه داشتم فکر میکردم بعد از نماز عشا یهو متوجه شدم که اذان شد. میگه کتاب رو به دست گرفتم، بدو رفتم یقه مؤذن گرفتم دستشو که آقا دیوانه شدی ساعت 12 شب داره اذان میگی. میگه این دستشو ول کرد، ساعت ها رو نگاه کردیم دیدم بابا نه اذان صبح. گفتم محمد عمر اذان صبح شده است. میگه به خدا قسم حتی متوجه گوشت زمان شدم. یک عبارت شرج ما 5 ورق میذاریم تو شدیم ماشاءالله. این واقعا جای تأسفه. کتاب‌ها رو مطالعه بکنیم، معلومات ببریم بالا، در همه زمینه‌ها معلوم متخصص باشیم. امروز تو جامعه نیاز به تخصص داره، همونطوری که در جامعه پزشکان پزشک متخصص حرف اولو میزنه. امروز من و شما پزشکیم و باید تخصص داشته باشیم. این دو. سومین رکن علم چندان که بیشتر خوانی چون عمل در تو نیست نادانی. عمل به علم تنها اخلاص داشته باشی، علمم داشته باشی، ولی که تا زمانی که به علمت عمل نکنی به درد جامعه نمیخوری. عمل صحابه بود که توانست در همه جا اینها را زبان زد و خاص و عام بکنه. عمل داشته باشیم سروران عزیز. خدا نکند ما برای دیگران بگیم و خودمان عمل نکنیم. میدونیم مصداق کدوم آیه قرار میگیریم؟
مثلهم کمثل الحمار یحمل اسفارا مثلهم کمثل الكلب ان تحمل علیه یلهث او تترکه یلهث اولئک کالانعام بل هم اضل. از این قبیل الله ذوالجلال مثال میزنه عالم بی عمل مثل اون چهارپایی است که بر روی اون 1000 تا حدیث بار کردی ولیکن نمیفهمه که داخل این احادیث چی هست. عمل عامل باشیم به علم ما. عمل خیلی مهمه. عمل به فرائض، عمل به سنت ها، مبارزه با بدعت ها، این نقطه عطف زندگی حضرت مولانا محمد عمر رحمت الله علیه بود. این خیلی مهمه. عمل. من میتونم به قطع بگم یکی از کرامات بزرگی که حضرت مولانا محمد عمر داشت که کمتر ولی در طول تاریخ داشته و دارد، البته گذشتگان زیاد داشتن ولیکن الان آقای من زنگ میزنه میگه که استاد شما به هوا میپرید. کرامت، من گفتم کرامت داشت، اصلا به هوا پرید. گفتم کرامت ایشون از به هوا پریدن به مراتب بالاتر بود. چه کار میکرد؟ آسمان رو شق القمر میکرد. مردم کرامت ها رو به این چیزا میدونن، ولیکن من بزرگترین کرامتی که در مدت 4-5 سال در حضرت استاد دیدم مرحوم رحمت الله علیه این بود که هیچگاه نه در سفر نه در حضر، نه در خلوت نه در جلوت، نه در تاریکی نه در روشنایی ندیدم واقعا که یکی از سنت های رسول خدا از این بزرگوار ترک بشه. حرف بزرگی است در جامعه‌ای که مردم فرائض و مثل آب خوردن میخورن و میندازن تو صدر آشغال. اما ایشون زمانی که میخواستم برن به داخل مسجد، میدونید که سنت اینه که اول پای چپ رو در بیاریم از کفش و پای راست رو داخل مسجد بذاریم. خب پای چپ رو در می آورد بعد میگذاشت داخل مسجد. مولانا پای چپ رو از کفش در می آورد میذاشت رو کفش، پای راست رو از کفش در می آورد میذاشت تو مسجد. اینقدر حساسیت، اینقدر دقت در عمل به سنت ها کجا شما میتونید پیدا بکنید؟ این بزرگترین کرامت بود واقعا. عمل به سنت های رسول خدا. طلبه ها، من و شما خدا نکند نمازهای فرض رو قضا بکنیم، خدا نکند فرائض برای ما کم اهمیت باشه، به دیگران بگیم آقا بیا نماز بخون، خود طلبه در سفر نماز رو قضا بکنه. مثل اون طلبه گفتم مولوی صاحبی که ما رفتیم اون رو برای روستای امام بکنیم، اونجا شرط کرد که برای مقتدی ها که من فقط 4 وقت نماز میتونم بیام، نماز صبح متاسفم. چه کارته؟ میگه خواب زیاد دارم، نماز صبح نمیتونم به مسجد بیام. 10 سال 12 سالم درس خونده. خب این جوان میخواد چی از این یاد بگیره؟ این خیلی مهمه. عمل به فرائض، عمل به سنت ها، عمل به مستحبات، عمل به آداب، همه اینها یک طلبه رو روحانیت او رو بالا میبرد. این طلبه میتونه حرفش، گفتارش تأثیر داره در بیان جامعه. عمل مهمه. صحابه کم حرف میزدن، عمل زیاد میکردن. شوخی نبود. اون جایی که سنت مسواک رو شروع کردن کفار اونجا به لرزیدن گرفت. رهبانم باللیل فرسانم بالنهار، اینها تعابیر است که مجوس از مسلمانان میکردن که اینها شبها تا صبح عابدن، زاهدن، روزها همش اسدوانی میکنند و کار و تلاش، زحمت، تکاپو. عمل خیلی مهمه. یقین محکم، عمل پیهم، محبت فاتح عالم. اقبال لاهوری میفرماید اگر عمل ما درست شد عمل جامعه هم درست میشه، ولی خدا نکند که عمل ما خراب باشه. یکی از دانشمندان جهان غرب از طریق مطالعه قرآن از طریق اینترنت مسلمان میشه. واقعا این حرفها رو دوستان به کجا بگیم؟ مسلمان میشه پس از اینکه مطالعه میکند، بعد میگه من برم اسلام رو در خاستگاه اسلام و محور رشد اسلام برم ببینم کجاست. از ما خودش جذب میکنه بیاد مکه مکرمه و مدینه منوره اونجا اسلام رو ببینه. وقتی آمد علما رو دید، مسلمانا رو دید، میدونی چه گفت؟ دست رو بلند کرد گفت الحمدلله الذی عرفنی الاسلام قبل ان اعرف المسلمین. خدا رو شکر میگویم قبل از این که مسلمانا رو ببینم اسلام آوردم، وگرنه اگر من هیئت مسلمانا رو میبینم تا 100 سال مسلمان نمیشدم. جوانان عزیز خیلی مهمه. عمل سومی هست. چهارم، شما اخلاص داشتید، علم داشتید، عمل داشتید. چهارم، مسلمان حق نداره فقط خودش اصلاح بشه، بلکه باید محور اصلاح جامعه قرار بگیرد. اینجا دیگه حرفم با برادران طلبه مهاجر هست که در این راستا
خیلی کوشش بکنید. خدا نکند من و شما 12 سال درس خوندیم، اخلاص داشتیم، عمل داشتیم، انباری از علم برداشتیم، رفتیم تو خانه شروع کردیم پفک و چیتوز بفروشیم. این خیلی خطرناکه، این خیلی داغونه واقعا. بریم اونجا موتور تکچرخ بزنیم تو خیابونا، بریم اونجا بگیم کابل قندهار بیا بالا، کابل قندهار بیا بالا. مثل برادری میگه زمانی که داشت فوت میکرد در همین بلوچستان، میگه بهش کلمه تلقین کردن بگو لا اله الا الله، لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله فلان. این مسافرت به اصطلاح ماشین داشت تو خط خاش زاهدان کار میکرد. واقعیت جوک نیست، هر چی میگفتن کلمه رو تلقین میکردن این میگفت خاش زاهدان، خاش زاهدان، با خاش زاهدان از دنیا رفت. و خدا نکنه من شما، حالا اون عام بود، طلبه ها و ملاها با کابل قندهار کابل قندهار بمیریم از این دنیا. این واقعا خیلی خطرناکه. ما باید محور اصلاح جامعه قرار بگیریم. آی طلبه مهاجر، تو میدونی که افغانستان چه بوده و الان چه شده. هر کس ندونه صاحب البیت ادرا به ما فی. تو خوب میدونی که یک زمانی افغانستان همچون ستاره‌ای در آسمان علم و عرفان میدرخشید. تو خوب میدانی که افغانستان میزبان خاک خواجه عبدالله انصار است. تو خوب میدانی که امام فخر رازی اونجاست. تو خوب میدانی خواجه عبیدالله احرار اونجاست. تو خوب میدانی عبدالرحمن جامی اونجاست. تو میدونی که خاک اولیاست. و امروز سربازان نشست آمریکایی چه کار دارن میکنن؟ تو خوب میدونی که مولانا محمد عمر 10 بار سفر پیاده از ایران برای گرفتن عرفان به افغانستان رفت. اینو هر کس ندانه، تو خوب میدونی. اما الان دلخونه چه کار بکنیم؟ افغانستان چه شده؟ اقبال چی پیشگویی خوبی کرد، گفت آسیا یک پیکر آب و گل است، ملت افغان در این پیکر دل است. تا دل آزاد است آزاد است تن، ورنه بادی کاهی در ره باد است تن. از فساد او فساد آسیا، در گشاد او گشاد آسیا. اقبال خدا رحمتت کند که چه خوب تشخیص دادی. گفت اگر افغانستان فاسد شد تمام آسیا فاسد خواهد شد، و اگر افغانستان فتح بشه پیروزی و اسلام بیاد تمام خاورمیانه و آسیا مسلمان خواهد شد. شوخی نبود که ابرقدرت‌های دنیا روی افغانستان سرمایه گذاری کردن. من نمیخوام از شما ملت افغان تعریف کنم، من کسی نیستم از کسی مدح بگم، اصلا تو این بحرها نیستم، ولی واقعیت هایی است که دارم میگم. اگر شوروی روسیه زمانی حرکت کرد، نه به خاطر معادن، نه به خاطر نفت، نه به خاطر صنعت‌های هنگفت افغانستان، بلکه به خدا قسم بزرگترین هدف روسیه این بود که سرمایه بزرگ، سرمایه عظیم، مملکت بزرگ افغانستان و ملت افغان رو که هماناز مملکت دین و ایمان بود از اونها بگیره و سلب بکنه و بره. باید ارزاه دامد. ما خدای متعال چنان دلاوری و رشادت هایی از مردم افغانستان به نمایش گذاشت که نه تنها پوزه شوروی را به خاک مالید، بلکه روسیه رو برای همیشه روسیه رو تکه تکه و پاره پاره کرد. و اما امروز، اگر دیروز از راه دشمنی آمد همه شناختنش، امروز آمریکا گفت با از راه جنگ مبارزه نمیشه با این ملت جلو رفت. اسلحه سرد رو گرفتن، طرح دوستی دادن، گفتن آقا ما برای شما برق میاریم، آقا ما آسفالت میاریم، آقا امنیت میاریم، آقا فلان میاریم. طرح دوستی ریخت آمد و این وضعیتی است که در افغانستان حاکمه. راحت ملت افغانستان گول خوردن، خودشون رفتن به استقبال آمریکایی ها. و امروز برید بپرسید، من رفتم، من در تالار رفاه هرات
و تالار خوشبختی در عروسی‌های اسلامی سخنرانی کردم. من از نزدیک دیدم، اگر شما نرفتید. وضعیتی حاکمه که اگر امروز من و تو ببینیم و بشنویم باید مغز ما پودر بشه واقعا اگر بخوام راحت بشینیم. افغانستان که یک زمان مولد علم بود، الان به راحتی یه معلم مسیحی میاد سر کلاس درس دبستان ابتدایی، بچهای کلاس دوم و سوم بین دانش آموزا شکلات تقسیم میکنه. خیلی جالبه ها، شکلات. علما خبر ندارین، خبردار بشین، برید بپرسید. به هر دانش آموزی 2 تا شکلات میده، چون بچه از عاشق شکلاته، پفکه. روی یک شکلات نوشته محمد صلی الله علیه و سلم، روی یک شکلات نوشته عیسی. شکلاتی که عیسی روش نوشته شده بسیار ترد و خوشمزه، بسیار شیرینه، اما شکلاتی که اسم محمد روش حک شده و نوشته شده بسیار تلخ و بدمزه است. به هر دانش آموزی 2 تا شکلات میده، اینها میخورن. بعد از اینی که تمام میشه میگه شاگردان عزیز، به نظر شما شکلات عیسی شیرین‌تر بود یا محمد؟ به خدا قسم بچه های من و شما، اطفالی که با شیر پستان مادر من و تو بزرگ شده و اسمش محمد و احمد و محمود و مصطفی و مجتبی است، همه هم صدا میگن معلم عیسی شیرینه، محمد تلخ، ما بدمون از محمد میاد. نعوذ بالله. ما محمد رو نمیخوایم. اگر اون محمد این گونه تلخ بوده ما بیزاریم. و اینها رو کی میخواد بیدار کنه؟ اقبال، ای توهی از ذوق و شوق و سوز و درد، میشناسی عصر ما با ما چه کرد؟ عصر ما را ز ما بیگانه کرد، از جمال مصطفی بیگانه کرد. سوز او تا از میان سینه رفت، جوهر آینه از آینه رفت. دل ز غیر الله بپرداز ای جوان، این جهان کهنه در باز ای جوان. تا کجا بی غیرت دین زیستن، ای مسلمان مردن از این زیستن. مرگ بهتره. سریال هایی که داره پخش میشه در افغانستان برید نگاه بکنید. شنیدید حتما این تلویزیون های کیبلی به اصطلاح برادران هراتی 100% تلویزیون های مستهجن با فیلم های خطرناک. و حتی تو خانه علما باور بکنید یکی از جوانها میگفت، من رفتم اونجا، میگفت فلانی من رفتم یکی از علما ماهواره خریده، رفته گفته بیا برام نصب کن. به خدا قسم میگه گفتم برم براش نصب کنم، رفتم نصب کردم. میدونی ماهواره شبکه‌های 300 و اند شبکه داره، شبکه‌هایی که 100% مستهجن بود حذفشون کردم. حتی اونهایی که نیمه اورینتال بود اونها رو گذاشتم در اخباری. شاید بعد از 20 روز دیدم جناب مولوی آمد که این که چیزی نشون نمیده. خیلی جالبه. این ماهواره من که چیزی نشون نمیده. گفتم جناب مولوی 335 شبکه داره، چطور چیزی نشون نمیده؟ گفت نه ماهواره‌های دیگران یک چیزای دیگه هم داره. گفتم جناب مولوی این 30-40 تا دیگه شبکه همش فیلم‌های مبتذل و سوپر و مستهجن داره نشون میده، اونها که من حذفشون کردم. گفت نه تو حذف نکن، اونها رو بگذار، من از اونها استفاده صحیح میکنم. فیلم‌های مبتذل رو بگذار، من از اونها استفاده صحیح میکنم. نمیدونم حالا چجور میخواد این آقا استفاده صحیح بکنه، خدا میدونه. میخواد یک چیزایی یاد بگیره. خیلی جای تأسف، واقعا جای خنده نیست، جای گریه هست که یک عالم دین جوان آمده پیش من داره شکایت میکنه. عمل ما عکس این قضایا رو نشون داده. و اما توی طلبه ای که اینجا داری درس میخونی، تویی که از زاهدان داری فارغ التحصیل میشی، و خطاب من به طلبای تاجیکستان هم هست. طلاب تاجیکستان، امروز در تاجیکستان الحمدلله موج بیداری احیا شده. شب و روز به من دارن تماس میگیرن. من میدونم چه خبر اونجا، اگر شاید بسیار از شما نرفته، ولی زمینه مساعده. تو افغانستان حداقل این زمینه مساعده که همه احزاب و نهضت‌ها کار بکنن. آزادی آمده، ولیکن آزادی در جهت منفی داره استفاده میشه. من در انجمن اخلاق و معرفت شهر هرات رفتم اونجا، دیدن کردم جوانانی که حرکت کرده بودن به اصطلاح خودشون میخواستن کار میکردن، واقعا هم کار میکردن، ولیکن نیاز داره به همکاری شما علما، نیاز داره به دعوت شما علما. برید، شما را به خدا قسم، برید اونجا حماسه بیافرید، برید اونجا عبدالرحمن جامی رو 2 مرتبه زنده کنید، برید خواجه عبدالله انصار رو از اون بتکده‌ای که در آمده از بتکده بکشید بیرون. بگید ما خواجه عبدالله انصار رو به عنوان معبد نمیخوایم.
به عنوان عبادتگاه نمیخوایم، بلکه خواجه عبدالله انصار را به عنوان اسوه میخوایم و این خیلی مهمه. مبادا بریم و اونجا مزمحل بشیم، آب بشیم. بسیار رفتن، بسیاری از طلبه های ما، من زیاد اونجا ملاقات کردم، علمایی که از اینجا فارغ التحصیل شدن رفتن اونجا، چند روزی داغ بودن، گرم بودن، دست و پا زدن، ولیکن بعد از 4-5 روزی قشنگ راحت رفتن تو خانه هاشون نشستن. بابا با دست ما کاری ساخته نیست. اگر میخوای با این عزم بری که از اینجا نرو، عزمت را جزم کن، با عزم آهنین باید بری. از هیچ چیز لا یخافون لومة لائم باید باشی. بذار وقتی که میایم اینجا پشت منبر میگیم رسول الله 2 سنگ به شکم بست، حمزه جگرش پاره پاره شد. خب تو چی؟ توی مولوی چی کار کردی؟ یه روز تهدید شدی؟ یه روز زندان رفتی؟ یه روز برای دین زحمت کشیدی؟ یه روز گرسنگی کشیدی؟ اصلا وا ویلا که یک روز ملای گرسنه بشه دنیا رو مکی به لرزه در میاد. و از این طرف پشت منبر که میریم میگه رسول الله 3-4 سنگ به شکمش بس. صحابه خندق و کندن. خب این همه تعریف کردیم، اگه عمل نکنیم مردم خب میگه آقا تو چه کار کردی؟ این خیلی مهمه. بریم دعوت بدیم، واقعا بریم کار بکنیم، رو نسل جدید نگذارید تباه بشه. مگر خانم بوش که از آمریکا حرکت کرد آمد سال گذشته در دانشگاه دخترانه کابل بیش از چند میلیون دلار خرج کرد، توی طلبه من طلبه فکر میکنید که سر پدر بوش اونجا زیر بوده اون احمد بیاد اینجا سرمایه گذاری بکنه؟ یا قصدش نفت و آبه؟ نه خدا قسم، قصدش ایمانه، قصدش خدا ترسیست، قصدش اون شعر حضرت اقبال لاهوریه که از فساد او فساد آسیا. میدونه که از رهگذار افغانستان دید راحت عراق گرفت و هر روز دبدبه ایران رو داره به سر میپرورونه. همینطوره، واقعیت اینه. ولیکن شما نگذاریم بریم اونجا مسجدها، مدارس، نگذاری این واقعیت رو که امروز هر کس با نام دین بره اونجا تو افغانستان میگه آقا این تروریسته، او ملا عمر آمد، او اسامه بن لادن آمد، او فلان آمد. از این گونه اسمها هرگز نترسید. به قول شاعر میگه اگر، شاعر اردو زبان، البته من اردو بلد نیستم، میگه اگر اظهار استبداد کی معنی بغاوت ہے، اگر بیزاری بیداد کی معنی بغاوت ہے، اگر آگ فطرت آزاد کی معنی بغاوت ہے تو پھر میں ایک باغو ہوں میرا مذهب بغاوت ہے. میگه اگر مبارزه با ظلم و استبداد اسمش تروریسته، اگر دفاعی از کیان و ناموس و شرف مسلمانان اسمش ترور و بغاوته، اگر فاش کردن جنایت های آمریکایی ها اسمش بغاوت و تروره، اگر مبارزه با جانیان و دجالان و پس فطرتان دنیا اسمش ترور و جنایته، پس دنیا بفهمد که من یک تروریستم و مذهبم هم تروره و به این تروریست بودن افتخار میکنیم. اگر اون تروریستی که شما دارید معرفی میکنید رسول خدا رو ارهابی معرفی میکنید، ما واقعا تروریستیم. اون ملعونی که به رسول الله اهانت میکنه، سلمان رشدی، بهش مدال لیاقت دنیا رو بهش میدن ملک انگلیس. اون موقع کسی آمده از خانواده و کیان خودش داره دفاع میکنه اسمش رو تروریست میگذارن و بعد توی مجامع بین المللی محکومش میکنن. و بعد طلبه افغانستانی ما هم راحت داره نشسته سر جاش. برید بسازید اون جو رو، برید اونجا حوزه های علمیه، اختلافات رو در نوردید. امروز مردم خسته شدن از اختلافات علما در افغانستان. ما با 3-4 تا مولوی رفتیم، هر کس نگاه میکرد یک جوری. گفتم چه خبره؟ میگه شما 4 تا مولوی از ایران اومدید افغانستان سالم آمدید. گفتیم الحمدلله با ماشینا آمدیم. گفت نه، شما چطور شده تو راه به سر و کله هم دیگر نزدید، هم دیگر نکشتید تا اونجا. گفتم چطور؟ گفت یک زمانی در افغانستان، حالا این آقا میگفت جوکی رو تعریف کرد، البته این واقعیت نداره، جوکه. میگفت که یک پادشاهی گفت که آقا 2 نفر از اقشار مختلف میخواست، به 2 نفر از این 2 نفر میگفت آقا تو چه میخوای؟ هر چی اون میخواست به رفیقش 2 برابر رو میداد. مثلا 2 تا پزشک میآمد میگفت شما چی میخواید؟ پزشک اولی مثلا میخوام 1 سمن، میگفت به این 1 سمن بدید، به رفیقش 2 تا بدید. به مهندس همینطور 1 دستگاه خانه، به رفیقش 2 دستگاه خانه. 2 تا ملا را خواست. هر ملای میگفت خدایا اول اسم منو نگه، چون که اول اسم منو بگه من مجبورم یک چیزی بگم، به این رفیقم 2 برابرش میده. حداقل اگر بگم پارچ
هم پار چیز ضعیفم بگم به رفیقم 2 تا میده، بازم من حسودیم میشه. بالاخره رفت اونجا و هر کدوم دعا میکرد خدای اول از او بپرسه. نهایتا از یک از اینا پرسید آقا تو چی میخوای؟ گفت من از شما میخوام که یک چشمم را کور کن. گفت چرا؟ گفت به خاطر اینکه 2 تا چشم رفیقمو کور کنی. به این وضعیت بود. حالا واقعیت اینه اختلافات به اوج رسیده، علما نمیتونه همدیگه رو تحمل بکنن. 2 تا عالم تو یک شهر راست نمیان، تو یک شهر. از دارالعلوم یاد بگیرید. مولانا شیخ الاسلام، مفتی محمد قاسم حفظهم الله، مولانا احمد نارویی، همه اعضای یک خانواده. انسان کیف میکنه اینجا میاد. به خدا قسم روحیه میگیرم وقتی میام زاهدان، شارژ میشه از انسان از این محبت و مودت و عطوفتی که اینجا حاکمه. ولی جایی که عداوت باشه فلا تنازعوا فتفشلوا و تذهب ریحکم. قرآن میفرماید مواظب باشید، تنازع نکنید که اینجا اختلافات اگر زیاد بشه ریح خودتونم میره. اون باد و دم و نفسی که داشته باشید یلا رو خودتم تأثیر نمیذاره. پس این چهارمی از وقتم خیلی گذشت. چهارمی دعوت به دین هست. بگذارید تمام مفاسدی که در افغانستان است، طلبه های مهاجر عزمتون رو امروز جذب بکنید که ما غزالی افغانستان خواهیم شد انشاءالله. میریم اونجا و همه مفاسد رو در زبالدان تاریخ دفن خواهیم کرد و سربازان منحوس آمریکایی رو اونجا خیت خواهیم کرد. شهر کابل میگن رستوران هایی زدن که سبحان الله واقعا کارگزاری میدن. حالا من کابل نرفتم، صحت و عدم صحتش باراوی، ولیکن خیلی بد گزارش میدن به خدا قسم. جوان ها میاد اونجا اینقدر گریه میکنن نالانن که وا ویلا. زن افغانستانی که تا دیروز صداش در نمیامد، کسی صداش نمیشنید اصلا، همه جا برقه همه جا حجاب، ولی که امروز میخواد این مسئله رو از میان جامعه برداره. این چهار. پنجمی استغناست. استغناست. طلبه ها استغنا، طلبه های ایرانی استغنا. این خیلی مهمه. به خاطر 10,000 تومان، به خاطر 1 کیلو گندم، به خاطر 1 بز لنگه گرگ همه چیز رو به چترم ندید و نفروشید. دین خود را به هوس بر سر دنیا مفروش، بی خبر گنج طلا را به مطلا مفروش. دامن آلوده مکن تا به عزیزی نرسی، اسمت یوسف خود را به زلیخا مفروش. به یکی وسوسه از راه مرو آدم باش، قصر فردوس خدا داده به دنیا مفروش. نفس عمر شتابنده به فرمان تو نیست، فرصت خدمت امروز به فردا مفروش. مواظب باش که دین فروشی نکنی. مواظب باش این دست عزیزت را پیش هر ناکس دراز نکنی که قیمت خود هر 2 عالم گفته ای، نرخ بالا کن که ارزانی هنوز. اتزعم انک جرم صغیر و فیک انطوى العالم الاکبر یا اکبری. بر خود نظر گشا ز تهی دامنی مرج، در سینه تو ماه تمامی نهادند، ماهی به نام قرآن و علم و دین. این ماه رو نفروش با بهای اندک، ولا تشتروا به آیاتی ثمنا قلیلا. مواظب باشید. اقبال آخر چه میگه؟ میگه بی نیازی نازها دارد بسی، ناز او اندازها دارد بسی. بی نیازی رنگ حق پوشیدن است، رنگ غیر از پیرهن شوییدن است. خیلی جالب میگه نه؟ امروز اگر یک خانی به ما زنگ بزنه جناب مولوی ساعت 12 شب فقط میگه اسرائیل و ملک الموت آمده. حرکت میکنه خان صاحبه، آقا صاحبه، فلان و حاجی صاحبه. بابا باشه. و متاسفانه این روند به جایی شده که هیئت امنای مساجد رو علما از کیا تعیین میکنن؟ از اینهایی که جیبشون یکم بزرگتره، تا پول داری رفیقتم قربونی بند کیفتم، از اونهاست. اصلا هیئت امنای مساجد الف به جگرشون نیست. باور کن نمیفهمه الف گرد یا دراز. آقا هیئت امنای مسجد شده، نماز نمیخونه هیئت امنای مسجد.
این نمیدونه این پول لامصبی به کجا رسیده که همه رو فریفته خودش کرده. علما به خدا قسم این دست بسیار عزیزه، مواظب باشید برای ماهیانه چند هزار تومن و برای نمیدونم چی میگن تو افغانستان یک چیز خوبه، اصطلاح خوبی دارن، چی میگن یادتون نیست، این حقوق رو معاش، درسته نه؟ معاش. به خاطر 5 کیلو گندم معاش آخرتتون رو برباد نکنید. معاش یعنی زندگی. باور بکنید الکی اسمشو گذاشته ماست. 5 کیلو گندم به ملا میده اسمشو گذاشته معاش، یعنی زندگی توی ملا. ای بی انصاف، زندگی من ملا 5 کیلو گندم معاشه؟ به خاطر این معاش 5 کیلو گندم معاش دنیا و آخرتتون رو برباد نکنید. بگذارید خلق بیان به دربار شما. اون شعر شاعر مگه نخوندید که آمد یکی از پادشاهان در بالاخره یکی از خانواده یکی از صوفیا، بعد دید دربانی هست، نامه‌ای نوشت گفت در درویش درباری نباید. گفت ای مولوی ای عالم تو درویشی، چرا در خانه‌ات کسی رو گذاشتی؟ در درویش درباری نباید. طعنه زد. اون میدونی چه جواب داد؟ گفت بباید تا سگ دنیا نیاید. امثال مثل تو سگ تو خانه های ما نیاد. پادشاه بود مرد که عزالدین ابن عبدالسلام، یکی از علما و عرفای بزرگ، پادشاه وقت حکم اعدامشو نوشت. آمد جلو، تناب به گردنش انداخت، به عزالدین ابن عبدالسلام گفت عزالدین، گفت چیه؟ گفت بیا امروز دست منو ببوس، الان تناب از گردنت باز میکنم. میدونی چه جواب داد؟ گفت والله ما ارضا ان تقبل یدی فضلا من ان اقبل یدی. به خدا قسم تو یه سگ رو نمیگذارم دستامو ببوسی، چه برسه من بیام دستاتو ببوسم. گر به الله و صمد دل بسته ای، از حد اسباب بیرون جسته ای. بنده حق بنده اسباب نیست، زندگانی گردش دولاب نیست. مسلم استی بی نیاز از غیر شو، اهل عالم را سراسر خیر شو. پیش منعم شکوه گردون مکن، دست خیش از آستین بیرون مکن. چون علی در ساز با نام شعیر، با نام شعیر گردن مرحب شکن. خیبر بگیر منت از اهل کرم بردن چرا؟ نشتر لا و نعم خوردن چرا؟ رزق خود را از کف دونان مگیر، یوسف است خویش را ارزان مگیر. هیجانی شدم چون که خیلی واقعا عذاب میکشم وقتی میبینم یه ملایی به حکومتی که در افغانستان امروز میدونی چه حکومتی سر کاره، به خاطر 10,000 تومن، به خاطر 1 کیلو گندم همه چیزشو میده. انسان ناراحت میشه. به خدا بزرگترین سرمایه رو تو داری و من دارم، گنجی که آمریکا نداره، به خدا گنجی که دولت مردان دنیا ندارن من و تو داریم. ولیکن چرا این گنج رو به بهای اندک میفروشیم؟ استغنا خیلی مهمه. وقتم خیلی گذشت و آخرین رکن علم انشالله یادتون که نرفته باشه. اولی اخلاص، 2 بگین علم، 3 4 دعوت، 5 و 6 اخلاق اسلامی. و انک لعلی خلق عظیم. خیلی مهمه. یکی از بزرگترین اصول دعوت اخلاقه. حضرت موسی وقتی میخواد بره پیش فرعون، قرآن عظیم چی میفرماید؟ فقولا له قولا لینا. به پیغمبر چی میفرماید؟ لو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلین و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا کان خلقه القرآن. همه اینها به چی دلالت میکنه؟ به این که یک عالم دین، به این کسی که میخواد در دنیا بره نقش بیافرینه، باید اخلاق اسلامی داشته باشه، باید رأفت و رحمت باشه. تو مال آقای طلبه پشتون، شما فقط مال طایفه پشتون نیستی. آقای طلبه تاجیک، فقط تو مال طایفه نیستی. آهای فلان زهی، تو فقط مال اون نیستی. و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. درست این خطاب مال پیغمبره، ولیکن به تو میگن من خلیفه رسول الله هستم. تا بخونی میگه العلماء ورثه الانبیا. تو که وارث پیغمبری، رسول الله فقط برای عرب آمد؟ فقط برای قریش آمد؟
فقط برای فلان گروه آمد، نه، و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. پیغمبر سمبل رحمت، سمبل عطوفت، سمبل نماد از شود خدمت شما محبت و عطوفت بود. و امروز طلبه‌ای که میخواد بره در جامعه به عنوان داعی این دین قرار بگیره، باید از شود خدمت شما داعی دین بشه، باید با اخلاق سلیم بره، باید با اخلاق نبوی بره، اخلاقی که پیغمبر می آمد یک اعرابی اون بردشو کشید، چادرشو گردن رسول خدا رد افتاد، صحابه میخواستن بزنش، گفتن نه، حق ندارید اینو تنبیه بکنید. اون آقای عرض شود خدمت شما یکی از مشرکین مکه که دختر پیغمبر رو از روی حبار ابن اسود، زینب رو از روی شطور انداخت و زینب سقط جنین کرد، دختر رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از فتح مکه فرار کرد. یک هو به یاد رأفت پیغمبر افتاد، رسول خدا صلی الله علیه و سلم عمامه خودش را به عنوان تأمین نامه براش فرستاد که برگرد بیا، من با تو کاری ندارم. امروز من شما حق نداریم با تندی برخورد بکنیم با مردم. تو جامعه امروز زیاد مشکلات، جوانن نمیفهمن، ولیکن من و تو که عنوان اخلاق پیغمبر داریم، همه دید ما وسیع، بزرگ، با دید وسیع برید اونجا، با دید عالمانه و حکیمانه برید اونجا، برید مثل پزشک دردها رو درمان بکنید، دردها رو شناسایی بکنید، بعد درمان بکنید. اینطور نباشه که مثل یک پزشکی، بعضی پزشکان البته با آقای دکتر زندل ما بر نخوره، بعضی از پزشکان میان میگه که آقای درد سر داره، اون بهش قرص معده میده. خب این معلومه که چی میشه. کسی که درد رو تشخیص میده باید آزمایش بنویسه، نه؟ آقای دکتر باید سونوگرافی بره، نه؟ آزمایش باید بره. چرا سونوگرافی میفرستن؟ چرا آزمایشگاه میفرستن؟ به خاطر اینکه درد رو تشخیص بده دکتر، بفهمه درد چیه تا درمان بکنه. علما دردهای معنوی مردم رو تشخیص بدید، بعد به موقع اونها رو جراحی بکنید. ولی اگر آمد و خود پزشک مریض شد کجا بره؟ آمد و خود عالم فاسد شد، اون زمان کجا بره؟ خود عالم اصلاح نبود، مریض بود دیگه، هر چیزی که بگندد نمکش میکنن، وای برام وقت که بگندد نمک. بیاییم خود ما اصلاح بشیم، بعد بریم دردها رو تشخیص بدیم. این نکته رو من خیلی تاکید میکنم، چون که تو جامعه افغانستان که من رفتم دردهای زیادی است، دردهای ارسمت فیلمهای مستهجن، دردهای بیهجابی، بدهجابی، تریاک، هیروئین، شراب، همه این موارد، همه اینا دردن. اون دختری که بیهجابه یک دردی داره باید درمان بشه، من به این اعتقاد دارم. اون کسی که معتاد همچنان، وگرنه فطرت همه سلیمن. برید اونجا انشاءالله با همه دست به دست یکدیگر، اختلاف و تشتت رو بذارید کنار، متحد و منسجم. سال اتحاد ملی انسجام اسلامی، شما ملت افغانستان فقط به یک سال اینو اسم نگذارید. شما انشاءالله برای همیشه همه سالهاتون اتحاد ملی و انسجام اسلامی باشد. برید اونجا. یکی از راههای بسیار مهمی که امروز بسیار مؤثر هست راه دعوت و تبلیغ است، که امروز وقتی جماعت تبلیغ به افغانستان میرن میگه وا ویلا طالبان آمد، همه رو میندازن تو هلوفتنی. بگید بابا اینها به هیچ حزب سیاسی هرگز ارتباطی ندارن. جماعت تبلیغ یک نهضت اسلامی 100%. حالا ما نمیگیم بقیه احزاب غیر اسلامی هن. منظور این که فقط برای این که باورهای دینی رو شالوده گذاری و اساس گذاری بکنن میرن. با این برادران هم همکاری بکنید. من خیلی وقت شما رو گرفتم، هوام خیلی گرم بود، ما هم بالاخره بیشتر از کوپن ما صحبت کردیم، ولی که من چون که واقعا دلم برای افغانستان خیلی میتپد، همسایه ماست، به چندین مرتبه سفر داشتم اونجا، از نزدیک احساس کردم مقتدیای ما بسیار برادران مهاجر هستن. به همین دلیل ما بسیار دوست هستیم و روابط تنگاتنگی دارم. در استان یزد اردکان رفتم اونجا با برادر مهاجر نشستی داشتیم بسیار خوب که انشالله در ماهای آینده عروسی‌های اسلامی اونجا برگزار خواهد شد. بنده مجدد مسافرت خواهم کرد اونجا، انگش خدا و متعال حیات بگذاره و زنده باشیم و انشالله به مجرد این که ممنوعیت من انشالله برطرف بشه، که الان ممنوع خروجم، گفتم انشالله اولین مسافرت من تاجیکستان انشالله و دومیش انشالله افغانستان خواهد بود. خدایا چنان کن سرانجام کار که تو خوشنود باشی و ما رستگار. من خیلی مصدع شدم، بسیار معذرت میخوام، گزافه‌گویی گفتم بالاخره در حضور شما علما، به ویژه اساتید بزرگواری که در این کنار نشستن، واقعا علمای بزرگواری هستن. از همه معذرت میخوام و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.